یعنی کمتر میفهمونده یه شرطش هست میو قطعی کی مزاربه کردن درست یعنی چهل قطعی کی یعنی مزاربه قطعی نقصان نمیشه مسلمان یعنی این چیزا بیند که یعنی آدمی راستگوی باشد. رسول صلی الله علیه و سلم حدیث ابن عمران میگوید که البیعان بالخیار و این صدقا و بینا بورک فی بیعهما و این کتما و کذبا محقت برکت بیعهما. اگر دو خریدارها یعنی هر دوشون اگر دو نفر یک جای کار میکنن اگر راست گویند روست نکنند حقیقت بیان کرده بینشون دائم کشاد باشد بیع ویها تجارت ویها به برکه انجام مییابد. نه اگر یکدیگر فریب تیان روست کنن یکدیگر این حالتان چی میشد برکه تجارت اینها بین میرد. برای همین انسان هر دائم برای خودش یک شریکی رو مثلا اختیار میکند که باوریناک باشد نه که مثلا خائن و مثلا دروغچه باشد. فهمیدید همین. اما مسئله مضاربه گفتیم چی گفتیم یعنی این چیزی که مضاربه همین چیزی که یعنی زمان به ربح به و رأس المال به زمان داده نمیشود. یعنی چی گفتیم یعنی شما چی دارید یعنی مبلغ دارید لیکن وقت ندارید. مبلغ دارید $1000 لیکن وقت ندارید. من چه وقت دارم کار میدونم لیکن مبلغ ندارم. هم مبلغ شما من به میتید میگیم خلاص یک جای کار میکنیم مبلغ از شما کارم من فایده مثلا خیلی میبینیم فایده نیست میکنیم یا 70-30 میکنیم یا 80-20 میکنیم یا 60-40 میکنیم یا 50-50 تقسیم میکنیم. فهمیدید یعنی همین میگیم که یعنی کار طبعا پیش از چه اول خونده میبینیم کار نقص انشاءالله هر ماه فلان فایده میبیاد لیکن فایده به من زمان نمیتیم. من گفتن حق نداره این درست نه که گویم که برادر هر ماه من شما به چی $30 مثلا فایده میتیم. نه میگیم که یعنی ماه به مثلا ممکن $20 میشه ممکن واپشه نمیشه ممکن تمام رأس المال $1000 تو ممکن گمشته میبرد و اند شما امان طلب نمیکنید این حالتا. فهمیدید همین بچه رأس المال به و فایده به هیچ خیلی گارانتی داده نمیشود. اگر رفت گم شده موند خلاص شما امان طلب نمیکنید برادر. فهمیدید یا نفهمیدید این چیزه؟ نه این همی شرطه مضاربه نمی چیز. مثلا فرق بین مشارکه و مضاربه یعنی همین چیز یعنی مشارکه مضاربه یعنی مساقات مثلا همش یک مناقطه میبیاد.